ادامه گفتارهای رادیوی فرهنگ. شنونده های عزیز، به توجه شما خوانش بدیعی از روی داستان‌های گرشاسب‌نامه اسدی طوسی در قرائت هنرپیشه شاهمراد ایوبوف. گفتار 12. دیدن گرشاسب دخمه سیامک را. زم الله گرشاسب پرسید و گفت که این حصن را چیست اندر نهفت؟ چون این گفت که این حصن جای نکوست، ستودان فرخ سیامک دروست. بونش برزی پولاد ارزیش پوش، برآورده دیوارش از 7 گوش. سپه گردش اندر بگشتن شتافت، بجوستند چند درش کس نیافت. چون این گفت ملا پیش مهان، که نایند در این را پدید از نهان. مگر جامه یک سر پرستندوار، بپوشید و نالید بر کردگار. گوان جامه رزم بینداختند، نیایش کنان دست بفراختند. همانگه شد از باره مرد پدید، کزو خوبتر آدمی کس ندید. چنان بود که چشمش 3 بود هر 3 باز، 2 از زیر ابرو یکی از فراز. فسون به آواز خواندن گرفت، ز دلها تف غم نشاندن گرفت. حصار از خروشش پر آواز شد، ز دیوار هر سو در باز شد. یکی باغ دیدن خوش چون بهشت، پر از تازه گلهای اردی بهشت. نهادش چو رامیش گذارنده نوش، نسیمش چو دانیش فزاینده هوش. از آوای رامیش هوشانگیزتر، ز دیدار خوبان دلاویزتر. درخت درو سر کشیده به ما، تنش سر به سر سبز و شاخش سیاه. همه برگ او چون سپهرهای زرد، پدیدار در هر یک چهر مرد. بسانی کدو میوزو سرنگون، به خوشی چو قند و به سرخی چو خون. سپه بعد ز مردی 3 چشمه سخن، بپرسید کاری درختی کهن. چون این گفت که آغاز گیتی درست، نخست این بود از هر درختی که روست. همه ساله این میوه باشد بروی، چو شکر به طعم و چو عنبر به بوی. نگردد زبون کم برو برگ بر، چو کم شد یکی باز روید دیگر. بر از یک زمانش بی بوی فزون، ز خوشی ز بینی کشاید خون. از این هر یک از میوه یا بچخوریش، یک هفته بس باشدش پروریش. از آن خورد و مر هر کسی را بداد، یک کاخ را زان سپس در کشاد. پدید آمد ایوانی از جذب پاک، چو چرخی شب از گوهری تابناک. همه بوم و دیوار تا کنگره، بدور رو زبرجد درون یک سره. بلورین تخت درو شاهوار، بوته بروی از زر گوهر نگار. ز یاقوت لوح گرفته به دست، بر آن لوح خفته سرافکنده پست. ز بالاش تابوت آویخته، همه از زر و از گوهر انگیخته. سپهبد دیگر ره ز پالیزبان، بپرسید و بگشاد گویا زبان. که این بود چی چیز است و تابوت کیست؟ همیدون نگارنده بر لوح چیست؟ چون این گفت که این تخت و ایوانی ساز، بدان که از سیامک بمانده است باز. همین بزمگاهی دلارای اوست، در این نغز تابوت همه جای اوست. چو رفت او بوته همچنان ساختند،
بر این سانش بر تخت بنشاختند. بدان تا پرستندش از مهر اوی، گسارند با بود غم از چهر اوی. از این کاخ هر کس که چیزی برد، نیابد برون را تا بگذرد. از او یادگار است گفتار چند، نوشته بر این لوح بسیار پند. که ای آنک آیی در این خوب جای، ببینی ستودان من وین سرای. سیامک منم شاهی والا گوهر، که فرخ کیومرث بودم پدر. و فرمان من بود روی زمی، دد و دیو و مرغ و پری و آدمی. شب و روز جز شاد نگذاشتم، ز هر خوشی بهره برداشتم. بودن در جهان سال عمرم 1200 بر وی افزون کم از 34. چو گفتم جهان شد به فرمان من، بگردید گردون ز پیکان من. پی اسب عمرم ز تگ باز ماند، همه کار شاهیم ناساز ماند. اگرچه بودم گنج شاهی بسی، بدان گونه رفتم که کمتر کسی. چون این آمد این گیتی بیدرنگ، نخستین دهد نوش و آنگه شرنگ. بدارد چو فرزند در بر بناز، کند پس بزیری لگد پست باز. نگر تا نباشی برو استوار، به من بینگر و زو دل ایمین مدار. در او کام دل کس به از من نراند، نماند به کس چو بر من نماند. نبود شه ز من نام بردارتر، کنون هم ز من نیست کس خوارتر. سپهبد کشاد از مژده جوی خون، بدو گفت کی نیک دل رهنمون. مرا باش بر پند آموزگار، که باشد ز گفتار تو یادگار. چون این گفت دانا که بار نخست، ز هستی یزدان شو آگه درست. بدان کس خرد آشکار و نهفت، یکی اوست دیگر همه چیز جفت. از او ترس و از بد بدو کن پناه، بیتاب از گمان و بیترس از گناه. مجوی آن گناهی که گویی نهان، کنم تا نبیند کس اندر جهان. که گر کس نبیند همه آشکار، نهان او همه بیندت شرم دار. چرا زان که سود اندرون آپدید، تنی پاک را کرد باید پلید. سه بدخواه داری به بد رهنمون، دو پوشیده در تن یکی از برون. درونت یکی خشم و دیگر هواست، برون مستی که از خیرت نارواست. چو خواهی به هر درد درمان خویش، بدار آن سه را زیر فرمان خویش. خیرت مسته و خشم را بند کن، هوا بنده و دل خداوند کن. منه دل بدین گنبدی چاپلوس، که گیتی فسان است و باد و فسوس. بود جستنش کار دل خارتر، چو آمد به کف نیست زو خارتر. مجوی آز و از دل خردمند باش، به بخش خداوند خرسند باش. شب و روز گیتی اگرچه بس است، تو را نیست یک سر که جز تو کس است. بود خیره دل سال و مه مرد آز، کفش بسته همواره و چشم باز. دهد رشک را چیرگی بر خرد، خرد چیزی خود کس او غم خورد. سپهدار آزان سخنهای نغز، بیفزود زور و دلی هوش و مغز. فراوان گوهر دادش و سیم و زر، پذیرفت و گفت ای علی پرهنر. من آن دادمت کاید از جان پاک، تو آنم دهی کاید از سنگ و خاک. منم راهی یزدان نمودم که چون، تو زی دیو باشی مرا رهنمون. گرم رای باشد به زر و به دور، از این هر دو این کاخ من هست پر. ولیکن چو با هر دو هم کار نیست، چو هرگیز نباشم تیمار نیست. کسی کو جهان را بود خواستگار، و را دانش آید نه گوهر بکار. اگر دور را ارج بودی بسی، به خاک و به سنگش ندادی کسی. چی باید بدان شاد بودن که اوی، کند دوست را دشمنی کینه جوی.
چوبین هی دیگه داشتن بایدد، چوبید هیچ درویشی افزایدد. نه اینجا از مرگ دارد نگاه، نه چون وی به تو باید برا. به شاهی سیامک نگر که این سرای برآورد و این کاخ شاهانه جای. بدین بیکران گوهر پربها، هم از چنگ مرگش نیامد رها. به چندین گوهرها و زرش که بود، ندانست یک روز عمرش فزود. مدان بهز دانش یکی خواسته، کنایت همه از دهیش کاسته. روان را بود مایه زندگی، رساند به آزادی از بندگی. بدین جایت از بد نگهبان بود، چو زیدر شدی توشه جان بود. زدانش بهن در جهان هیچ نیست، تنی مرده و جانی نادان یکیست. برهنه بودی که آمدی در جهان، نبود با تو چیز آشکار و نهان. چنان که آمدی همچنان بگذری، خور و پوشیش افزون تو را بر سری. از او چون خور و پوشیش آمد به دست، دل اندر فزونی نباید بست. من این هر دو دارم که زید ز بخت، یکی مهربان دایه کردین درخت. گهی تشنگی بخشد از بیخم آب، به گرما کند سایم ز آفتاب. خورم زین بری او و پوشم ز برگ، مرا این بسنده است تا روز مرگ. ببود خیره دل هر که زون این شنید، نیایش فزودند و پوزیش نمود. برون آمدند از برش هم گروه، بگشتند چنده در آن دشت و کوه. در آن کوه بسی کانی سنباده بود، همه الماس و یاقوت و بیجاده بود. گل و نیشکر بیکران و انگبین، گیادار و از میوه ها همچنین. صفی سنبل و بیشه زعفران، روان دادن و بیشه خیزران. چو دید آنچنان جای مهراد شاه، دریغ آمدش کان ندارد نگاه. ز گردان سری با سپه 100,000، بدان جایگه کرد فرمان گزار. از آن جنگ اسپان همه هرچی بود، به کشتی فکندند و راندند زود. شگفتی جزیره بنداب. چو رفتند یک ماهی دیگر به کام، یکی کوه دیدند بنداب نام. حصار بدان کوه ز جزع سیاه، بلندیش بگرفته بر ما راه. به زیر درش نردبان ز سنگ، درازاش 3 پایه پهناش تنگ. مه از پیل به نرباند یک سوار، گرفته دری حصن را رهگذار. یکی دست او بود اینان ساخته، دیگر از سرینی ستور آخته. بپرسید ملاح را پهلوان، که از چیست این اسب و این نردبان؟ چون این گفت که این را نهان زندرون، طلیسم است که آن کس نداند که چون. بر این نردبان هر که بنهاد پای، به سنگین سوارش رباید ز جای. یکی را با هفتان و درع و سپر، فرستاد تا بر شود بر زبر. نخستین که بر پایه رفته شگفت، سوار از بر اسب جنبش گرفت. بزد نعره و سنگ انداخت زیر، که شد مرد بیهوش و بیفتاد دیر. دیگر شد یکی گردن افراخته، یکی تنگ پنبه سپر ساخته. چنان سنگ آمد که از جای خیش، نگون از پس افتاد 10 گام بیش. به هر پایه هر سنگ کامد زبر، به 10 من گرانتر بودی زان دیگر. چون این تاز یک پایه بر 4 شد، 2 تن کشته آمد 2 افگار شد. کسی بر نشد نیز و پس، پهلوان بفرمود کندن بنین نردبان. چه ژرف دیدن 100 باز را، یکی چرخ گردنده بود در بچاه. ز چهسار زنجیر آویخته، هم از زر و با گوهر آمیخته. سری حلقه در خم چرخ استوار، دیگر سر کمر بر میان سوار. شکستند چرخ و بچه در فکند، گسستند زنجیر یک سر زبند.
همانگه نگون شد سوار از فراز، دری بسته حصن شد باز. سپهدار با واژگان سپاه درون رفت و کردند هر سو نگاه. سرای بود از سنگ همچون بهار، ز گرد وی ایوان بلورین چهار. ز هر پیکر جانور بیکنار، از ایوان برآویخته پیکران. ز دیو و ز مردم ز پیل و نهنگ، ز نخچیر و از مرغ و شیر و پلنگ. هم از زخم آن طاق‌ها سرنگون، نگاریده از گوهری گوناگون. تو گفتی کنون کردند از نهاد، ننم دید از ابر و نگرد ز باد. از آن گوهران در هم افتاده تاب، جهان کرده روشن‌تر از آفتاب. بس شمع بر وی سوی از لاژورد، دو یاقوت به هر یک سرخ و زرد. به روز آن گوهرها چو بشکفته باغ، به شب هر یک همچو روشن چراغ. ز پیش هر ایوان درخت ز زر، زبرجد برو برگ و یاقوت بر. یک تخت بر سایه هر درخت، ز گوهر همه پایه و روی تخت. زمین جزء یک پاره هموار بود، چنان کاندر و چهره دیدار بود. یک خانه دیدند از لاژورد، برآورده از شفشفت زری زرد. چو زلفی بتان شفشه تاخته، سراسر به یاقوت و در بافته. یک 5 تابوت زرین دروی، جهان زود چو از موش بگرفته بوی. بفرمود گرشاسپ کان را ز جای، بیارند بیرون میانی سرای. نبود هیچ کس را به تابوت دست، هر آن کس که شد نزدش افتاد پست. و اگر زان گوهرها ببردی کسی، ندیدی ره هرچند جستی بسی. و دیگر یک خانه رفتند باز، و زیر زمین کرده راه دراز. همه خانه بود سنگ همرنگ نیل، درو چشمه آب زرین 2 میل. به هر میل به هر مهره از بلور، برو گوهر چون درفشنده خور. گوهرها فروزان در آب از فراز، و زو نور داده همه خانه باز. بری چشمه تختی و مرد بروی، بمرده به چادر نگه بیده روی. یکی لاجوردین لوح زبر، بر آن لوح 30 خط نوشته به زر. سپهبد به ملاح گفت این بخوان، چو برخواند گشتش زریری رخان. نوشته چنین بود که هر کس خرد، بدین جای آرام من بنگرد. سزد گر ز مهری سرای سپنج، بتابد دل و تن ندارد برنج. منم پور هوشنگ شاهی بلند، جهاندار طهمورثی دیوبند. حصار و طلسم چنین ساختم، بس گوهر و گنج پرداختم. اگر بنگری کمترین گوهر، بها پیشتر دارد از هر کشور. به چندین گوهر هر سپنجی سرای، چو من شه نماندم کی ماند بجای. تو ای پهلوان گرد جوینده کام، که گر شاسپ خواند هر کس بنام. ز ما بر تو باد آفرین و درود، چو آیی بدین کاخ ما در فرود. طلسمی که بستم تو دانی کشاد، چو دیدی ز کردار ما دار یاد. نگر تا نبندی دل اندر جهان، نباشی از او ایمن اندر نهان. که گیتی یکی نغز بازیگر است، که از مانش نو بازی دیگر است. به هر نیک و هر بد که دارد بسیج، نگیرد به یکسان برآرم هیچ. چو برق است از ابر و چو آتش ز سنگ، کجا روشنیش ندارد درنگ. دهد اندک اندک به روزی فراز، پس آنگه ستاند به یک بار باز. سری رنج هر کس برد بازبون، کند تازه امید و تنها کهون. به تدبیر اوی و او همچنین، به تدبیر مرگی تو اندر کمین. بگرد از وی و سوی یزدان گرای، به هر کار فرمانی یزدان بپای. اگر چی شهی بر زمین و زمان، خداوند را بنده بیگمان. شوی کاری دیوی بدایین کنی، پس آنگاه به دیو
نفرین کنی. اگر دیو راه نموده درست، نبردی زیرا خویشتن را نخست. مخور غم فراوان زی روی خرد، که کمتر زید آن که او غم خورد. نشاید بداندیش بودن بسی، کند زندگی تلخ بر هر کسی. دراز است ره باش پرداخته، همه توشه یک بارگی ساخته. میفزای باری گناه کز گناه، چو بارت گران شد بمانی بره. بدان کوش که زی چو خواند پیش، نیاید شرم از گناهان خویش. به نزدیکی تابوت زرین مگرد، که دیدی در آن خانه لاجورد. که است اندرو حلقه و یارد چند، ز حوا بمانده است باگیست بند. همان جامه که زید به دستی سروش، به آدم فرستاد کان را بپوش. دیگر گوهر کو دهد اندر آب، به تاریکی اندر چو خورشید تاب. کز این جایگاه این سه چیز آن برد، که یک که پیامبر بود با خرد. زید تا جهان باشد ایزد پرست، نهان آورد آب حیوان به دست. چنان گردد این خاک از آن پس نهان، که نیزش نبیند کس اندر جهان. دژم شد سپهدار و مهراد شاه، گریستند یک سر سرانی سپاه. یکی بر گناهان و کردار خویش، یکی بر غریبی و تیمار خویش. بر آن هم نشان کاخ بگذاشتند، به کشتی رهی دور برداشتند. شگفتی جزیره تامیلی. سوی تامیلی شادخوار آمدند، به نزدیک دریا کنار آمدند. پرانبوه مردم یک جای بود، همه بومشان باغ و کشت و درود. مگر آبی خوش کان ز باران بودی، به دلشان در اندوه و باران بودی. چو بر روی چرخ ابر دامن کشان، شدی چون صدفهای لولو فشان. همه کوزه و مشک ها در شتاب، بکردندی از قطر باران پراب. چو باران نبودی جگر تافته، بودندی لب از تشنگی کافته. بپرسید از ایشان یلی نامدار، که باران نبارد چی سازیم کار؟ بوته را نمودن لهوه به هم، از این مثل لهو آن بود زی چوبی بقم. بدان لهو چون خط یونانیان، 40 حرف و 6 هیکل اندر میان. به باران چو داریم گفتند کام، براریم این لهو و بوت را به بام. پس این لوح و بوت را به سر برنهیم، نیایش کنان دست به سر نهیم. برهنه زن و مرد هر سو بسه، ایزار زده بر میان هر کسه. بگیریم و آریم چندان خروش، که دریا و کوه گیرد از ناله جوش. همانگه براید یکی تیر ابر، کند روی گردون چو پشتی هژبر. چنان زابی دیده بشوید زمین، که از اون موج خیزد چو دریای چین. یلی نیو گفتا کنون که داریم، کنید این که به آزمون نگذریم. نگیرد چون این چاره گفتند ساز، جز آنگه که باشد به باران نیاز. کنون گاومان هست 10 ره به هم، گرایم ناید یک قطره هم. شگفتی جزیره رونده. کوه بود همانجا به دریا کنار، گرفته از دریا کشان سینار. پرانبو بیشه یکی کوه پیش، نبود نیم فرسنگ پهناش بیش. چو موجی فراوان فراز آمدی، شدی آنکو از جای و باز آمدی. گه راست بودی روان پیلوار، گه چون بناوردی گردان سوار. گمان برد هر کس که بود سنگ پوشت، برو روسته از بیشه خاری درشت. سپهبد ز ملا پرسش گرفت، که از این کوه تازان چی دادی شگفت؟
چونین گفت ملاح دانش پژوه که از این سون دریا دیگر هست کو. جزیره است بر دامن زنگبار، پرانبوه شهر بدو استوار. هم از سنگ و خار است آن بوم و مرز، تهی یک سر از میوه و کشت ورز. به یک روزه راهش جزیره است نیز، پر از میوه و کشت و هر گونه چیز. چو آید بهاری خوش و دلکشای، بجنبد به موج آن جزیره ز جای. به کردار کشتی ز راه دراز، بیاید بر شهر آنگه فراز. همه شهر بیرون پذیره شوند، به شادی سوی آن جزیره شوند. ز نخچیر و از هیزم و خوردنی، برند آنچشان باید از بردنی. چو سازند یک ساله را کار بیش، جزیره شود باز ز جای خویش. نه رنج و نه پیشه نشسته به جای، همه هرچی باید دهدشان خدای. چون این گفت گرشاسپ با رهنمون، که روزی نبیشته نگردد فزون. از آن بخش که زید بکرده است پیش، نه کم گردد از رنج روزی نه بیش. دد و مرغ و نخچیر چندین هزار، نگه کن که چون روز گشت آشکار. شوند از برون گورس نه با نیاز، چو شب شد هم از سیر گردند باز. نه مر طعم را هستشان پیشه، ندارند جز خوردن اندیشه. بگشتند دریا هم سر به سر، بدیدند چندان شگفتی دیگر. بیرون شدنی گرشاسپ. پس آنگه ز دریا به هامون شدند، به یک ماه از چین به بیرون شدند. همی خواست مهراج تا پهلوان، ببیند همه کشور هندوان. نماید جاه و بزرگی خویش، ز بس شهریاران کشایند پیش. سوی شهرها شاه دادند روی، شد این آگهی نزد هر نامجوی. شهان و مهان کارساز آمدند، پرستنده از پیش باز آمدند. همه شهرها گشت آراسته، همه راه پر نزل و پر ساخته. زمین باغ فردوس دیدار شد، هوا ابر بارنده دینار شد. ز رامیش جهان بانگ دنیا گرفت، ز بس دور کشور ثریا گرفت. به دشت رسیدند روز ارزرا، به اندازه بر وی ز طوطی سیاه. به تن پاک همواره زنگارگون، به چنگال و منقار گلنارگون. زمین از بس انبوه ایشان به هم، چو پاشیده بر سبز دیبا به غم. چو دریای احضر که جوشان بودند، در اون موج بر سرخ مرجان بود. درخت در آن دشت بر آب کند، گشن برگ و شاداب شاخ و بلند. کبودش تن و برگ یک سر سپید، سیاه تخمش و بار چون مشک بید. هم از شاه سارش پر از طوطیان، برو ساخته 100,000 آشیان. ز شاخ و تنش هر کی کرد اندرون، به آهنگ خمیده همی زازمون. همانگه خروشیدن آراستی، از او چون زیرک خون روان خواستی. گرفتند از طوطیان به شمار، دیگر روز کردند از آنجا گذار. صفت بوت معلق در هوا. هم از ره دیگر شهر آمد به پیش، بر اون نغز بتخانه ز اندازه بیش. یکی بتکده در میان ساخته، سری گنبدش بر مه افراخته. همه بوم و دیواری او ساده سنگ، تهی پاک از آرایش و بوی و رنگ. بوت ساخته ماه پیکر دروی، برهنه نظر و نزیور بروی. میانی هوا ایستاده بلند، نزیرش ستون و نزفراز بند.
بس پیکر و مردم و مرغ و باز، زگیردش میانی هوا پر باز. گروه شمن گیردی او انجمن، سیاهشان تن و دیل سیاه تر زیتن. گرفته همه لکهن و بستروی، که همه زنخ ساده کرده زیموی. چنان بود مران بیرهان را گمان، که است او خدای آمده از آسمان. فرشته است گیردش به پر هر کی است، به فرمانش ایستاده ایزید پرست. کسی را که بودی به چیز هوا، چوزو خواستی کردی ایزید روا. از آهن بود معلق بجای، همان خانه از سنگی آهن ربای. از آن بود میانی هوا داشته، که سنگش همه داشت افراشته. شنونده های گرامی، شما خوانش بدیعی را از روی داستان‌های گرشاسب‌نامه اسدی توسی در قرائت هنرپیشه شاهمراد ایوبов از رادیوی فرهنگ شنیدید. کارگردان جولان قابلزاده، محرر لطفالله عزیز، مشاور عابد سیدزاده. پایان گفتار 12.